بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما بیننده های عزیز، بیننده های برنامه حقیقت پنهان. در ایام ماه مبارک رمضان هستیم. پیشاپیش تبریک عرض میکنم خدمت شما. شب اول ماه مبارک رمضان هست. طاعات و عباداتتون قبول باشه ان شاء الله. برنامه رو تدارک دیدیم، بسیار زیبا دیدنی. انشالله که بتونیم تا چند شبی رو خدمت شما باشیم. میهمانی گرامی رو دعوت کردم در برنامه، با صحبت‌های بسیار شیرینشون استفاده میکنیم، لذت میبریم. من مدت‌ها بود در پی این بودم که دکتر عزیز جناب آقای عصام العماد رو دعوت کنم در برنامه با حضور این بزرگوار بتونیم صحبت‌های بسیار شیرینی رو داشته باشیم. حالا اصل مطلب رو اگر شما تو پای برنامه بشینید و برنامه رو نگاه بندازید متوجه میشین چه اتفاقات بسیار زیبایی در این برنامه خواهد افتاد. من سعی میکنم، یعنی واقعا قول میدم به همه شما بیننده‌های عزیزم، در این شبها، در ایام ماه مبارک رمضان، صحبت‌هایی که در این برنامه میشه خدمت جناب آقای دکتر عصام العماد هستیم، خاطرات خیلی خوبی رو در این شبها ما رقم بزنیم و پشت سر بگذاریم که بگیم که زیباترین لحظات خودمون رو با این برنامه در واقع داشتیم. اجازه بفرمایید من اول خدمت جناب آقای دکتر عصام العماد یک سلام علیکی داشته باشم و از اینکه دعوت تغییر رو پذیرفتم به این برنامه حضور پیدا کردم بسیار تشکر کنم. آقای دکتر عزیز سلام میکنم خدمت شما، خیلی خوش اومدید و طاعات و عباداتتون قبول باشه ان شاء الله. همچنان من هم سلام به دوست عزیز که قبلا با هم برنامه داشتیم و واقعا افتخار میکنم که دوباره به جناب عالی هم یک برنامه مشترک داشته باشیم. قربونتون برم، خیلی خوش اومدید آقای دکتر. ممنونم، تشکر. این سعادت برای من هست و میدونم افتخاری برای بیننده‌های عزیزی که توی رسانه ها آقای دکتر شما رو دنبال کردن، کسایی که شما رو میشناختن از گذشته و خیلی کسایی هم هستن که خیلی دوست دارن با این برنامه شناختی از شما داشته باشن. افتخار میکنن و حقیر هم همینطور دوستان عزیزم که در این شبکه دارن کار میکنن. خلاصه این سعادتی نصیب ما شده که خدمت شما باشیم و صحبت شیرینتون استفاده کنیم. آقای دکتر عصام، من یه خلاصه خدمتتون بگم، یک جزئی، بعد بپردازیم سوالاتی رو که خدمت های دکتر خواهم داشت رو انشالله با هم دیگه بشنویم. اینکه حقیر آقای دکتر رو دعوت کردم. آقای دکتر در گذشته وهابی بودند. حالا خیلی دوست دارن مردم عزیز ما بدونن که وهابی یعنی چی، اصلا چه دینی داره، چه مذهبی داره، افکارشون چجوریه. خلاصه این صحبت‌ها توی برنامه میشه و بیشتر در مورد یک قضیه که ما می‌خوایم صحبت کنیم. آقای دکتر، ما این مناظرات رو خیلی شنیدیم، در خیلی از رسانه‌ها در مورد مناظرات خیلی صحبت می‌کنن. یعنی در واقع یک کسی که مستبصر باشه، به فرض مثال مسیحی باشه یا مسلمان باشه، وهابی باشه، میاد شیعه میشه، میاد مناظره میکنه، گفتگو میکنه با کسایی که در واقع در گذشته یا افرادی که وهابی مثلا مذهب دارن، میان با همدیگه گفتگو میکنن، یک مناظره با همدیگه داشته باشن که بتونن اون حق رو در واقع برای بیننده ها توضیح بدن. آقای دکتر عصام العماد یک کتابی رو از این بزرگوار چاپ شده به نام کتاب الزلزال. مناظره آقای دکتر عصام العماد هست با آقای شیخ عثمان خمیس، یکی از علمای وهابیت. آقای دکتر هم یکی از علمای وهابیت بودن، البته الان شیعه شدن. در مورد این کتاب میخوایم صحبت کنیم. سوالاتی که شما بیننده عزیز اگر احیانا هم براتون جذابیت داره از همین الان برای ما ارسال بکنید، بفرستین که خدمت های دکتر باشیم. این کتاب رو میتونید شما تهیه بکنید، کتاب رو بخونید، لذت ببرید و استفاده کنید. اگر احیانا هم باز پای این برنامه بشینید، من مطمئنم تا پایان ماه مبارک رمضان امسال بتونیم خدمت های دکتر باشیم و سوالاتی که در مورد این برنامه و این کتاب هست رو از آقای دکتر بشنویم. خب آقای دکتر، از کجا شروع کنیم؟ من یه خورده تو این برنامه احساس خیلی خوبی دارم و دوست دارم که بیننده عزیزم که اول شما رو بشناسن. آقای دکتر، اهل کجا هستید آقای دکتر؟ بسم الله الرحمن الرحیم و صلی الله و سلم علی سیدنا محمد و علی آله الطیبین الطاهرین. در واقع من درس خوندم تو عربستان سعودی، اصالتا یمنی هستم، ولی دروس سلفیت، دروس وهابیت تو دانشگاه امام محمد سعود درس خوندم و از همین روز اول، از کلاس اول دبستان تو مدارس وهابی خوندم تا تو عربستان دکتر؟ تو قسمتش تو یمن خوندم، خب قسمتش تو عربستان خوندم. حالا چی شد آقای دکتر عربستان انتخاب کردی رفتید اونجا؟ معمولا مدارس وهابیت که در یمن هستند
فارغ التحصیلان مدارس وهابیت در یمن از کلاس اول تا کلاس ششم، بعدا از کلاس تا راهنمایی تمام کنن تا اصلا دبیرستان فارغ التحصیل بشن میرن عربستان برای تکمیلی درس‌های تکمیلی تو عربستان مثلا. شما خانواده شما هم مذهبشون چی بود آقای دکتر؟ خانواده از اصالتا ببینید اصالت گرایش بر وهابیت از 250 سال پیش شروع شد. از زمان میدونی وهابیت از زمان شیخ محمد عبدالوهاب تا اسوانه در یمن اومده. یعنی جدتون همشون وهابی بودن تا یه عده مثلا زیدی بودند، یه عده گرایش به وهابیت پیدا کردن. در یمن اینجوری هست، الان رهبران وهابیت تعصبانه اصالتا زیدی بودند، مثل محمد علی شوکانی، آقای محمد بن اسماعیل عامرسنانی که یک قصیده سرود سلام علی نجد و من حل فی نجد، درود بر نجد و اهل نجد و این مفتی زیدی در یمن، ولی که گرایش وهابیت پیدا کردند از زمان حیات شیخ محمد عبدالوهاب شروع کردند. پس 250 سال تو خانواده ما گرایش به تفکر وهابیت پیدا کردند. عموما رهبر وهابیت، خونه ما، خونه که ما ساکنم و اینجا عروسی گرفتم، این مدرسه وهابیت بوده. تا روز عروسی مثلا من خودم اتاق عروسی شبهای اول همین تو مدرسه وهابیت بودم. تو یمن؟ تو یمن. چون اینها مثلا تو خونه ما مستاجر بودن، یک معهد بزرگ، معهد وهابیت، و به در من تقریبا از شخصیت هایی که برای اینها مدرسه درست کرده برای وهابیت، بله، عموما هم از رهبران وهابیت بود. عجب. و از در خانواده مثلا از فامیل ما الان تو مسئله حمله به یمن از فامیل ما با عربستان همکاری میکنن. و همین تو وهابیت تو خانواده ما خیلی تعصبانه نفوذ داره و الان هم همینطوره دکتر؟ بله هنوز هم هست. هنوز من خودم داماد اول خانواده که شوهر خواهر من نبیره هست، خواهر بزرگ من، تو همین با داعشی ها در صنعا کشته شد. اسمش طه الزاری هست. الان شما اگر سرچ کنید تو اینترنت اسمش میاد. روز اول که انصار الله اومدن این مقاومت کرد و خیلی اصرار کرد که مثلا حوثی ها نیان صنعا و در همینجا کشته شد و خانواده ما هم عزاداری کردند به رحلت. بعد اینا چی شد که شما رو راغب کنه که شما بتونید بیاید توی عربستان و سعودی؟ یعنی با اصرار پدر و خانواده بود که برید عربستان و سعودی ادامه تحصیل بدید نسبت به وهابیت؟ ببینید رسم کسانی که فارغ التحصیل شدند از مدارس وهابی در یمن، میدونید در یمن 2000 مدرسه وهابی بود. یمن در زمان قبل از اومدن انصار الله، یعنی قبل از چند سال، 5 سال پیش، خب سفیر عربستان در یمن حاکم یمن بوده و حتی مسئله رئیس جمهور یمن توسط عربستان تعیین میشه. الان به همین علت عربستان بعد از اینکه حوثی ها اومدن حمله کردن به یمن، چون اینها 50 سال یمن حکومت میکنن و فکر میکنند که یمن مال ما هست. واقعا اینجوری هست. یعنی حتی مثلا وزارت، میدونید یکی از کارهای عربستان که مخصوصا وزارت فرهنگ‌ها در کل کشورهای اسلامی، سعودی ها، بله، بجز ایران و فقط بجز ایران، برای هر وزارت فرهنگ شهریه از خود عربستان میگیرن. عجب. یعنی اینا دارن کمک میکنن که این رواج بله، هم وزارت فرهنگ، هم وزارت اعلام، رسانه، اطلاع رسانی، نمایشگاه ها، نمایشگاه کتاب در زیر نظر اینها، نمایشگاه تونس، مصر، یمن و اندونزی، مالزی، تایلند، کلا زیر نظر عربستان بوده که اینا تلاش می‌کرد که فرهنگ کشورهای اسلامی، چه عربی و غیر عربی مثل پاکستان، زیر نظر آل سعود بوده. این قبل از بدیل اینترنت اینجور بوده. قبل از الان هم هست آقای دکتر؟ الان هم نفوذ داره دیگه سعودی؟ یعنی کل الان بعد از بدیل کتاب PDF، کتاب مجازی، خود اینا نتوانستند کنترل کنن. قبلا کنترل دست اینها بود. من یادم هست که خدا رحمت کنه شیخ فارس حسون تبریزیان، یه ایرانی بود، رفته نمایشگاه تونس، اینجا بیرونش کردن، چه توسط سفیر عربستان تو تونس هست.
عجب. اینقدر نفوذ دارن متوجه تو شدم. نمایشگاه بین‌المللی بود که اینها به محض اینکه یک انتشارات شیعه ایرانی اومدن، اینها مثلا دخالت کردن. خط قرمز عربستان سعودی همین نمایشگاه ها کتاب بوده. ولی بعد از پدیده کتاب مجازی و کتاب PDF، الان اینها خودشان گفتند که ما الان نمیتونیم کنترل کنیم. بله. کنترل از دست ما رفت. عجب. اینا توقع نداشتن که یه روز کتاب در تلفن در اصلا و کتاب اصلا به همین صورت به شکل PDF میره و نمیتونن کنترل کنن. الان خودشان از پدیده اینترنت خیلی ناراحت شدن. ناراحتم. گفتن کار ما خراب کردن. خب خوبه اینجوری. خوبه. من یه چیزی به بیننده ها بگم. ببینید، من تو برنامه پلاکزه خیلی در مورد وهابیت صحبت کردم. آقای دکتر، ما دشنام نمیدیم تو این شبکه به کسی، ولی این وهابیت، حالا خیلی از مردم که اصلا آدم‌های با دینی باشن یا مذهبی باشن، این فرقه وهابیت یه جوری تنفر دارن آقای دکتر. من نمیدونم این تنفر به جاست یا بی جاست. من تو برنامه‌ام خیلی با بیننده‌ها صحبت می‌کردم، میگفتم وهابی که قبول میکنه سر یک کودک 4 ساله رو توی خیابون ببره، سر از بدنش جدا کنه، یا وهابی که قبول میکنه که هم نوع خودش رو بکشه. حالا آقای دکتر هم انشالله داستان‌ها و روایات‌ها و خیلی صحبت‌های شیرینی دارن نسبت به این قضیه. این تنفر آقای دکتر بجاست؟ کسی وهابیت رو بشناسه تنفر داشته باشه و کسی وهابیت رو نشناسه باید متنفر باشه. حالا من چون تو برنامه آقای دکتر خیلی به بیننده میگم که وهابیت این شکلیه، یعنی اصلا انگار که گارد گرفته با پروردگار. کسی که پیغمبر قبول نداره به اون شکل، یعنی خودش هم قبول نداره دیگه آقای دکتر. یعنی این درسته آقای دکتر این تفکر من؟ ببینید، من این مسئله زندگی کردم. ببینید، اشکال برادران وهابی این مسئله هست. اشکال برادران وهابی نشأت گرفته از روز اول که ما کلاس وارد شدیم، اینها سعی میکنند مذهبشان فقط مطرح نکنن، بیشتر مخالف در نظر میگیرن تا اینکه. یعنی چی مخالف چی؟ یعنی بیشتر مثلا به جای اینکه مذهبشان توضیح بدهن، بشناسونن به همه، به دیگران، خب سعی میکنن مخالف خودشان مثلا نابود کنن. مخالفین به نسبت به مذهب رو. نسبت. این مشکل وهابیت من معتقدم اینجور بوده. من خودم در جوانی میخواستم یکی از شخص به نام سید محمد منصور طباطبایی میکشم. بکشین؟ هیچ کس نگفته بکشید. هیچ کس نگفته به من واقعا. یعنی نه استاد من گفته، نه عمو من گفته، نه پدر گفته، نه مدرسه وهابیت من گفته. ولی روش آموزش و آموزش دادن تو مدارس وهابیت خود به خود انسان وادار میکنه که دیگر مخالف خود را حذف کنه، از بین ببره. بله، بدون اینکه دستور از کسی مثلا بگیرید. یعنی بدون منطق، بدون هیچ دلیلی، سریع هر مخالفی باشه سریع از بین ببره. نه، حتی مثلا اگر مثلا استاد به شما دستور نگفته فلانی بکشید، خب ولی شما دوست دارید خود شما اقدام میکنید. چرا؟ چون روش آموزش خروجیش اینجوری بشه. عجب. اینقدر در مورد مخالف زندگیش، تفکراتش به شکل بدبین و به شکل خیلی زشت معرفی میکنن که آموزش کسی که تو اینجا آموزش یاد میگیره بدون اینکه خودش دستور از کسی بگیره میره طرف مقابل میکشه. چرا؟ عجب. چون روش خوندن اینجوری هست، روش تدریس اینجوری هست. یعنی ببینید شیخ محمد عبدالوهاب مشکلش اینجا هست. مثلا فرض کنید کتاب توحید شیخ صدوق مثلا مثال و کتاب توحید شیخ محمد عبدالوهاب، منهای مسئله محتوا، من مورد محتوا نمیشم که این چی گفته و این چی گفته. خب ولی شیخ صدوق اومد مکتب روایات امام رضا جمع کرده، روایات امام علی در مورد خداشناسی جمع آوری کرده، روایات ائمه 12 بدون اینکه اشاره کرده طرف مقابل کافر یا مسلمان یا چی، کاری نداره به اینها. کلام حضرت رضاست که کلام ما رو به همه برسونید. یعنی ما در واقع شیعیان آقای دکتر یعنی حقانیت خودشون رو دارن ثابت میکنن دیگه، کار کسی ندارن.
درست آقای دکتر؟ میگه 2 دقیقه میام برنامه میخوایم ببینیم آقای دکتر اگه اجازه بفرمایید. ببینین من استاد عزیزی رو دعوت کردم تو برنامه، از جنس خودمونه آقای دکتر عزیز، ولی در گذشته در وهابیت بوده، با تفکر وهابیت، یعنی کامل این متخصص وهابیته. اون کسایی که وهابیت رو یه گزینه خوب میدونن، بعضی هاشون گوهر میدونن. ببینین از شروع برنامه معلومه آقای دکتر چقدر زیبا داره صحبت میکنه. وهابیت، افکار وهابیت غیر منطقی بودنشه. از اول میگه خودش رو نمیخواد ثابت بکنه، فقط میخواد دیگران که دشمن وهابیت هستن سرکوبش بکنه. آقای دکتر میگه من داشتم جایی که درس میخوندم، قبل از این کسی به من بگه من به فکر کشتن طرف بودم. ببین چی دارن تو ذهن مردم و فکر خالی مردم دارن نفوذ میکنن و تزریق میکنن که خیلی جالبه. بریم میان برنامه رو ببینیم، برگردیم خدمتتون باشیم. خب بینندگان عزیز، با ادامه برنامه حقیقت پنهان خدمت شما هستیم. واقعا حقیقت پنهان چقدر اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام مظلوم واقع شدن. آدم وقتی صحبت میکنه در مورد این قضایا حرف میزنه، چه چیزایی دست آدم میاد. حقیقت پنهان دیگه، حقیقتی که پنهان شده و سعی در پنهانکاری دارند خیلی ها. آقای دکتر زیبا صحبت میکنن توی برنامه. اجازه بدید ادامه صحبت رو خدمت آقای دکتر عزیز باشیم. آقای دکتر، صحبت از این بوده که افکار خود وهابیت دارن یه جورایی تلقین میکنن بین اون کسایی که دارن درس میخونن یا اون کسایی که خودشون درس میخونن، درس وهابیت میخونن، به این نتیجه میرسن که دیگران و دشمنان رو سرکوب کنن، نابود کنن، کسایی که مخالف مذهب وهابیت هست. مثالی از این کتاب داریم آقای دکتر؟ حالا شروع من ابتدا همین که شما فرمودید کتاب تعریف کردی، همین زلزال که این ترجمه کتاب عربی هست که البته مناظره صوتی بود. این همین مناظره صوتی دکتر اسام نعمت و شیخ عثمان خمیس ترجمه علی لنگرودی. این نمونه هست در این کتاب، یه نمونه هست که میگم ببینید شما این مناظره ملاحظه فرمودی که من ابتدا در مناظره، چون من متأثر از مکتب اهل بیت، تلاش من در این مناظره از اول مناظره که تقریبا 2 سال ادامه پیدا کرده این مناظره. 2 سال؟ بله، در 2 سال من تلاش کردم، البته به شکل متقطع هست، مثلا گاهی هر هفته، گاهی 2 هفته، گاهی هر ماه. هر روز نیست. بعداً من تلاش میکردم که مکتب اهل بیت، ویژگی‌های مکتب امام جعفر صادق، مکتب ویژگی‌های امام زمان، ویژگی‌های حضرت فاطمه، آیه تطهیر، آیه مباهله، چیزها مثلا مطرح کنم، مکتب اهل بیت را معرفی کنم. ولی شیخ عثمان از اول مناظره هیچ موقع نیامده مکتب وهابیت معرفی کنه، ویژگی مکتب وهابیت مطرح کنه. همیشه سعی میکنه مکتب مناظر کننده تخریب کنه، فقط تخریب کنه و مخالف خودش تخریب کنه. این اشتباه وهابیت. به جایی که دکتر ببخشید اشتباه وهابیت نیست، اینها چیزی ندارن دیگه، درست آقای دکتر؟ یعنی منظورتون اینه دیگه؟ بله، همین مشکل هست. ولی من اگر از لحاظ روش میگم اینه، واقعا مشکل وهابیت مثلا الان ببینید مکاتب دیگر هست ممکن چیزی ندارن ولی دشمنی ندارن. مشکل وهابیت دشمنی و حزب مخالف. الان ببینید خیلی زیاد از مکاتب هست، چی مکاتب آسمانی، چی مکاتب زمینی هستند، ولی اینکه باید مخالف حذف کنیم این تفکر ندارن. خیلی زیاد مذاهب گمراهن ولی اصلا نمیگن باید مخالف بکشیم، نابود کنیم. فقط وهابیت گمراه نیست، خیلی زیاد اصلا ما گروه های گمراه داریم در سراسر جهان هست. نمیخوام اسم ببرم که مسئله اونا این تفکر رو ندارن، ولی این تفکری که ما دیگران حذف کنیم متاسفانه این ویژگی وهابیت هست. چرا آقای دکتر این تفکر رو دارن؟ همینه گفتم مشکل شیخ محمد عبدالوهاب که این تفکر داره، یعنی بنیانگذار وهابیت میگه هر کی مخالف ما باید بکشیم. عجب. بقیه اینجوری نمیگن. یعنی جدا آقای دکتر اون محمد بن عبدالوهاب که این مذهب رو درست کرده، خودش درست کرده، خودش به وجود آورده، این تفکر همینه که هر کسی مخالفت کنه بکشین، برخلاف مکاتب گمراهان دیگر. الان ما گمراهان زیاد الا ماشاءالله داریم در سراسر جهان، ولی هیچ کدوم از اینها نگفتن هر کی مانند من بکشید، مانند من نباشد بکشید. نه، ولی میگه اصلا شما مخالف من هستی، شما گمراه هستی
ولی زنده بمونید. وهابیت نه، میگه شما مخالف من هست باید بمیرید، باید حذف بشید. آقای دکتر این محمد عبدالوهاب کیه آقای دکتر؟ ایشون چه کاره بوده؟ شیخ محمد عبدالوهاب میدونی مشکلش هم اساسی من معتقدم دو مشکل بنیادین داره. اول ایشان طلبه تنبل بود. مال چند سال قبل ایشون زندگی میکرده؟ ایشان الان نزدیک 300 سال هست. یعنی وهابیت از 300 سال به الان رسیده؟ بله بله. یعنی وهابیت محمد عبدالوهاب ایشان واقعا یک طلبه تنبل بود. یعنی برادرش سلمان گفته تأسفانه، گفت برادر من اگر درس خونده اینجوری نمیشه. عجب. یعنی برادرش نقدش کرده بله ایشون رو؟ این واقعا کسی که من معتقدم کسی که بیاد طلبه میشه و خوب مطالعه نکنه گمراه و خوب درس نخونه، خوب به کلمات خدا در قرآن متوجه نکنه، خوب به روایات اهل بیت مطالعه نکند و خوب بررسی نکند، این باعث میشه که به مرور زمان گمراه میشه. و خیلی زیاد از گمراهان که مثلا ببینید یهو یک طلبه گمراه شد، این بستگی به تنبلیش هست. تنبل بشید، مطالعه نکنید، مثل همین پزشکی، یه نفر تنبلی کنه تو علوم پزشکی آدم میکشه بدون اینکه خودش متوجه بشه. بله بله بله. تو یک عمل جراحی اشتباه میکنه و چند نفر میکشه. خب آقای دکتر آخه چرا چی باعث شد که ایشون صاحب نظر بشه؟ 1100 سال بعد از پیامبر، وجود نازنین پیامبر گذشته، یه آدمی به وجود میاد میره یه ذره شندرغاز درس میخونه میشه آقای عبدالمحمد ابن عبدالوهاب. آخه بر مبنای چه چیزی ایشون میاد فتوا میده که بشه وهابی و اصلا مذهب وهابی درست بشه؟ همین مشکل شیخ محمد عبدالوهاب قبل از اینکه دین اسلام و قرآن و سنت راستی پیامبر بفهمه فتوا داده. این مشکلش هست. یعنی حتی برادرش بهش گفته ببینید برادر دشمن نیست، برادر بزرگش مثل بدرش میشه. به داداششون گفتن؟ بله همین نامه بهش گفته، گفت برادر من درس بخون، دقت کن، مطالب قرآن خوب بخون، شما اشتباه میکنی، شما داری اشتباه میکنی. واقعا اینجوری هست. من خودم وهابی بودم، نه اینکه اکثر اشتباهات از روی مثلا مغرضانه هست، نه از روی نادانی، خب دکتر از روی جاهلانه هست. اون زمانی که وهابی بودین شما این مطلب رو خونده بودین که این داداشه به آقای محمد ابن عبدالوهاب میگفته که شما داری اشتباه میکنی؟ این قبول داشتین شما؟ من نه. ببینید من بعد از اینکه شیعه شدم متوجه شدم. بعد متوجه شدم. واقعا این موقع ما امام محمد عبدالوهاب و فکر اینقدر تبلیغات میکنن، واقعیت جهل شیخ محمد عبدالوهاب در تفسیر قرآن، نادانی او در فهم احکام قرآن، اینا رو توجه نداشتن. نمیگویند. اگر میگویند همین وهابی نمیمونن. بیشتر اصلا به فکر آدم کشی بودین آقای دکتر شما که اون. بله به هر حال ببینید وهابیت، کسی که کتب شیخ محمد عبدالوهاب میخونه، چون خود شیخ محمد عبدالوهاب خودش گفته در کتاب کشف الشبهات، شما مراجعه کنید، ایشان گفت دشمنان من میگویند دو تا مشکل دارید و گفت من به طرفداران من میگم این مشکل باید حل کنیم. مشکل اول که ما مخالف از مکاتب اسلامی، از شافعی، از حنبلی، از مالکی، از جعفری کافر میدونید. کافر. این مشکل اول. خونش حلال. خودش گفته در کتاب کشف الشبهات که این کتاب عربستان سعودی هر سال برای هر حجاج ایرانی و غیر ایرانی به زبان خودشون میدهند، به زبان فارسی، تایلندی، ترکی، آلمانی، فرانسه، به هر زبان دنیا. کشف الشبهات. در کشف الشبهات این عبارت گفت این دو مشکل داریم. مشکل اول اینها خواهند گفت که چرا شما همه مذاهب و مکاتب اسلامی، چی مذاهب شیعه و چی مذاهب التسنن کافر میدونید؟ و مشکل دوم نه تنها اینها کافر میدونیم، بلکه میگیم باید سر اینها گردن بزنیم. گفت این دو تا یعنی مشکل. آقای دکتر یعنی ایشون اصلا منطقشون این بوده آقا هدف هدایت نداشته؟ ما بیایم حرف بزنیم، به اینا گفتگو کنیم، شما دینتون ایراد داره، مذهبتون ایراد داره، بعد اگر نپذیرفتن ما بیایم گردن بزنیم. هدف محمد ابن عبدالوهاب این بوده به محض هر کسی مخالفت کرد از بین ببر. بله این مشکل وهابیت همین از زمان شیخ محمد عبدالوهاب خودش عملا
الان ببینید ما تو مدارس وهابیت میخوندیم شیخ محمد عبدالوهاب میگوید، همیشه افتخار میکند از حماس خودم که من نه تنها کتاب نوشتم بلکه کافران کشتم و جنگ های حماسی، میگن در جنگ فلانی، در حمله مثلا به منطقه فلانی، افتخار شیخ محمد عبدالوهاب که مثلا اینجا 50 نفر با دست خودش سر برید. الله اکبر. این از حماسه میدونن. حماسه. حتی مثلا میگه شما اگر مثلا گاهی شک کنید که کشتن این امام جماعت، چون امام مسجد و چون امام جماعت این منطقه، این دهاتی که در عربستان سعودی، در نجد یعنی همین منطقه شیخ محمد عبدالوهاب، اگر شک کنید در سر بریدن او را بیاورید پیش من سر او میبرم برای اینکه شما شک نکنید. و فعلا اگر امام جماعت منطقه که روستای همسایه روستای شیخ محمد عبدالوهاب، یه عده از شاگردان شیخ محمد میگن من نمیتونیم سرش میبریم، این همسایه ما، هم مذهب ما، امام جماعت ما 60 ساله نماز تراویح میخونده، روزه میگیره، آدم مؤمن بود، راستگو بود. گفت اگر سر او نبرید من با دست خودم سر او میبرم، برای اینکه بفهمید کسی که مخالف ما قشنگ سرش ببرید. و فعلا خود شیخ محمد عبدالوهاب با شمشیر خودش چند امام جماعت بهش میگن مطوع، المطوع به مصطلح نجدی ها، اگر مطوع نکشید یعنی امام جمعه و امام جماعت، چون میگه این امام جماعت شک کنید که کشتنش جایز نیست، من امامان جماعت بگذارید به دست خودم اینها را، سر اینها را و میبرم. کشته. بله و فعلا پس این پدیده جدیده در تاریخ اسلام، مخالف نمیکشن. احسن. چی سنی، چی شیعی، چی بوذی، چی هندوسی، چی زردشتی، مخالف باش گفتگو کنید. آفرین. حالا هدایت شد هدایت نشد، بره به سر کارش، کار بهش نداشته باشید. وهابیت میگن نه، اگر هدایت نشد باید سرش ببریم. این مشکل شیخ محمد عبدالوهاب. آقای دکتر چقدر زیبا صحبت میکنن نسبت به این قضیه. ببینین اصلا ما صحبت این نیست آقای محمد ابن عبدالوهاب رو الکی تخریب بکنیم. ببینین آقای دکتر دارن صحبت میکنن، ببینین مکتبشون رو دارن قشنگ باز میکنن برای ما. آقای دکتر یک گروه از افراد هستن بارها به ما پیامک دادن آقا شما چه کار به وهابیت دارید؟ آقا ببین اینه اصل مطلب. میگه آقا کسی من قبول ندارم. آقا یک نفر رو میکشن آقای دکتر، صدا همه در میاد. یک مذهبی، یک مکتبی، یک قانونی برای خودشون وضع کرده باشن، بیان هزار آدم بکشن، بگن الا بالله باید سر از بدنش جدا بشه، ما نباید کار داشته باشیم؟ هنوز هم این افکار هست آقای دکتر، درسته؟ بله. یعنی الان شما ارتباط دارید دیگه با افراد؟ ببینید نمیشه، غیر ممکنه که از بین میرفته. تا کتاب کشف الشبهات تدریس میشه از بین نمیره. بالاخره کتب شیخ محمد عبدالوهاب قشنگ این مسئله بیان کرده که مخالف بکشید. این فتوای شیخ محمد عبدالوهاب عمر طولانی داشت تا 90 سالگی. این تو مناظراتتون هم هست؟ بله. ما ان شاءالله میپردازیم به مناظرات ها. حالا میپردازیم به ملت. واقعا الان ببینید داعش چرا داعش شده؟ چون الان شما ببینید آموزشگاه مهمه. به شما میگن کجا درس خوندی؟ دبستان شما کجا هستی؟ من به شما میگم کی هستی؟ دبستان و مدارس داعش اولین کتاب که میخونند کتب شیخ محمد عبدالوهاب. اولین کتاب. بله. الان سرچ کنید تو سایت ها ببینید مدارس جوانان و نوجوانان و حتی فرزندان کوچک، یعنی 6 ساله 7 ساله، اولین کتابی که میخونن کتاب توحید شیخ محمد عبدالوهاب، جز کتاب درسی ضروری برای هر داعشی. اگر داعشی کتاب شیخ محمد عبدالوهاب نخونه این داعشی نمیشه. این قانون داعش هست. به همین علت من معتقدم هر کس کتاب شیخ محمد عبدالوهاب میخونه خود به خود مخالف از بین میبره، بدون اینکه دستور از کسی یاد بگیره، بدون اینکه مثلا بغدادی به دستور بده که برو سر ایرانی ها را سر ببرید، نمیخواد اصلا. همین کتاب شیخ محمد عبدالوهاب خودش دستوره، خودش کافیه. بله بخونه. من همین خوندم
کتاب شیخ محمد عبدالله خوندم، همین ته طلبانه رفتم کسی بکشم. بله، نیاز نداره که تشکلات و سازمان و دستور از بزرگان بگیرید، همین کتاب بخونید مخالف بکشید، چون در این کتاب دستور هست. در کتاب شیخ محمد عبدالوهاب گفت من به همه طرفداران خودم میگم هر کی مخالف کتاب خودم باشد، مخالف کتاب من باشد، باید سر ببرید. عجب. این دستور شیخ محمد عبدالوهاب، یعنی بنیانگذار وهابیت 300 سال پیش این دستور دیگه داده. آقای دکتر کسی که خواسته باشه و نخواسته باشه وهابی بشه، از ترس اینکه سرش از بدن جدا نشه مجبور بیاد کتابا رو بخونه. حالا اونایی که تو قبلت من چرا از خونه فرار کردم؟ من هم نزدیک 31 سال از خونه فرار کردم. خواهر من هم 27 سال ندیدم، چون میدونم، چون من یه روز میخواستم سر کسی دیگر ببرم، میدونم سر من میبرم. یه نفر گفت شما به عشق قم اومدی، گفتم نه دروغ نمیگم، من از ترس فرار کردم. نه به عشق قم اومدم، ابتدا نمیدونم قم چیه، الان عاشق قم یعنی شدم. اینجا شما شیعه شده دکتر یا نه شده بودی؟ شیعه شدم فرار کردم. چون من میدونم یه روز میخواستم سر کسی ببرم، گفتم در اندرون من فکر کردم، گفتم من حتما سر من میبرن 100%، یک شک ندارم. حتی بالاتر از این، ما چند نفر بودیم ناامید شدیم، گفتیم حتما کشته میشیم. ما رفتیم بیش یه دکتر، گفتیم ما دیگر نمیخوایم اصلا، چون ما ناامید شدیم از زندگی. این موقع جوان بودیم، فکر نکردیم که ما زندگی میکنیم تا سر ما سفید میشه. رفتیم پیش دکتر، گفتیم ما دیگر بچه دار نمیشیم. این برای من عمل جراحی انجام داد که بعدا من در سن اصلا چون این عمل انجام دادم در سن 47 سالگی بچه دار شدم به علت این عمل. یعنی کسی که مثلا از وهابیت میره بیرون ناامید از زندگی در اندرونش متولد میشه و در من ایجاد شده بود. چون بالاخره تفکر وهابیت یک تفکری که مثل یک سازمان‌های، مثلا شما یک سازمان ها میشناسی، سازمان های سیاسی، برخی سازمان های سیاسی، نه همین، برخی سازمان های سیاسی یا اطلاعاتی اگر میری بیرون کشته میشه، باید تحت فشار اون سازمان قرار بگیره و مجبورن بمونید، اگر نیرید اصلا نابود میشید. آره. ما همینجوری وهابیت یک سازمانه، گفتیم اگر اصلا ما کشته میشیم، بچه کشته میشه، خانم کشته میشه، رفتیم پیش عمل یه دکتر هست، گفتم آقای دکتر ما دیگر ناامید شدیم از زندگی. این چند نفر بودیم، عمل جراحی کردیم، بعد از 25 سال بچه دار شدیم به علت این عمل که انجام دادیم. عجب. چون اصلا شما سبحان شیخ محمد عبدالوهاب یه جوری احکام دین مطرح کرده که در اندرون یک وهابی که میخونه یک اعتقاد کامل که باید مخالف بکشید. ببینید شما ملاحظه کنید، من در طول مناظره به شیخ محمد عبدالوهاب میگم این مکتب اهل بیت، و ایشان در طول مناظره میگه شما مشرکید، شما دروغگو هستید، شما چیزی هستن. بس این به جای اینکه مطلب مطرح کنه، طرف مقابل تخریب میکنه. خیلی عالی آقای دکتر، ان شاء الله فردا شب باز خدمت شما باشیم. خیلی سپاسگزارم، استفاده کردم. بحث زیاد شیرین، احتمال میدم به 30 قسمت آقای دکتر بیشتر بشه. یعنی من ازتون درخواست میکنم اگر با حاج آقای میر سجادی هم صحبت میکنم، اگر حاج آقا بپذیرن ما این بحثا رو ادامه بدیم، چون واقعا بذار مردم روشن بشن. آقای دکتر ما استفاده میکنیم. خیلی ممنونم دعوت ما رو پذیرفتین آقای دکتر، قربونتون برم، افتخار نصیب من شد. سپاسگزارم. ممنونم. اجازه مرخصی هست؟ خواهش میکنم، قربان شما. فدای شما باشم. خب بیننده‌های عزیز، بحث بسیار زیبا و شیرینیه. انشالله بتونیم فردا شب خدمت شما باشیم با حضور گرم جناب آقای دکتر عصام العماد. صحبت از وهابیت هست، می‌خوایم اول وهابیت رو بشناسیم، بعد بپردازیم به مناظره بسیار شیرین و گرم و شنیدنی. دیدی بعضی مواقع فیلم سینمایی نگاه می‌اندازی مرحله به مرحله جذاب‌تر میشه. کتابی به این قطر آقای دکتر چندین سال مناظره داشته با آقای شیخ عثمان خمیس، کسی که چیزی که من خوندم همش در حال فرار کردن بوده. حالا انشالله فردا شب بیشتر صحبت میکنیم نسبت به این قضیه. این کتاب رو حتی خواسته باشین میتونید مطالعه بکنید، هست توی بازار، توی کتابخونه ها، کتاب فروشی ها و حتی توی اینترنت هم سرچ بکنید، میتونید کتاب الزلزال رو
تهیه کنید، ببینید، استفاده کنید، بخونید و لذت ببرید. به لحظات پایانی برنامه رسیدیم. خیلی متشکرم، سپاسگزارم که این برنامه رو نگاه کردید. مثل روال گذشته دعا می‌کنیم برای آقامون، مولامون، سرورمون امام مهدی عجل الله تعالی فرجه الشریف. خدایا قسمت میدم تو رو به حق محمد و آل محمد، اللهم عجل ولیک الفرج. الهی آمین. تا فردا شب یا علی مدد و خدا نگهدار همه شما.